یا مبسما یحاکی درجا من اللآلی. یارب چه در خور آمد گردش خط هلالی. حالی خیال وصلت خوش می دهد فریبم، تا خود چه نقش بازد این صورت خیالی. می ده که گرچه گشتم نام سیاه عالم، نومید کی توان بود از لطف لایزالی. ساقی بیار جامی وز خلوتم برون کش، تا در به در بگردم قلاش و لاابالی. از چار چیز مگذر گر عاقلی و زیرک، امن و شراب بی غش، معشوق و جای خالی. چون نیست نقش دوران در هیچ حال ثابت، حافظ مکن شکایت تا می خوری حالی. صافیست جام خاطر در دور آصف عهد، قم فاسقنی رحیقا اصفی من الزلال. الملک قد تباهی من جده و جده. یارب که جاودان باد این قدر و این معالی. مسند فروز دولت کان شکوه و شوکت، برهان ملک و ملت بونصر بوالمعالی. حالا با این مدحی که آخر غزل هست کاری نداریم، ولی حرفای قشنگی میزنه درباره یار زیبارو یا هدف نیکویی که شما به عهده داری یا به ذهن داری. و خیال موفقیت، خیال وصل خوب ذهن ما رو درگیر کرده و ما رو فریب داده. فریب مشخصا معنای بد نداره لزوما، میتونه خوبم باشه. تا خود چه نقش بازد این صورت خیالی، یعنی این چیزی که ما در تصور ما هستش که موفق خواهیم شد، باید ببینیم که خودش چطور خودش قرار نشون بده. یعنی اون کاری که ما داریم انجام میدیم باید صبر کرد و دید که آیا واقعا موفقیت آمیز هست، به وصل میرسد، یعنی این خیال وصل با واقعیت منطبق میشود یا خیر. و داره میگه که اگر آبروت هم پیش همه رفته یا اگر موفق نشدی، از لطف لایزالی نباید و نمیشود ناامید شد. دم را بگذرون و منتظر باش. به عبارتی در کار خودت ثابت قدم باش. میگه میده که گرچه گشتم نام سیاه عالم، نومید کی توان بود از لطف لایزالی. و منتظر باشید یا از کسی، از دوستی بخواید به سمتش برید که بیاد و اگر شما در کنج عزلتی، در ناراحتی هستید، شما رو از اون حال در بیاره. اوضاعتون رو تغییر بدید ولی اینکه بخواید از کسی کمک بگیرید. و از چهار چیز مگذر گر عاقلی و زیرک. اگر موقعیتی داری ازش استفاده کن و ازش چشم پوشی نکن. امن و شراب بی غش، معشوق و جای خالی. و شکایت نکن از بدی یا ناراحتی که در زمان هست، چون که ثابت نخواهد ماند. چون نیست نقش دوران در هیچ حال ثابت، یعنی اگر خوشه در اون حال ثابت نمیمونه، اگر بده در اون حال ثابت نمیمونه، در هیچ حالی یکسان نمیمونه، عوض میشه.
پس شکایت نکن، خودتو ناراحت نکن، اکنون می بنوش و راحت باش. و باقیش هم جزو شعره، ولی خب به هر حال مدحه و میگه اوضاع خوبه، جام خاطر در دور آصف عهد خوبه و یه شراب خیلی صافی بردار برای ما بیاد. فال خوبی بود. همین.